امشب در 24 توقیف یک نفتکش خارجی در تنگه هرمز توسط سپاه پاسداران. مالک کلمبیایی کشتی از قطع ارتباط با خدمه خبر داده. رسانه‌ها از هدایت نفتکش به سواحل ایران گزارش میدن. در پی لغو برجام و بازگشت تحریم‌های شورای امنیت، شورای حکام میگه پرونده هسته ایران تنها در چارچوب توافقنامه‌های پادمانی بررسی میشه. آقا اون مواردی که سازمان یافته هست، تشکیلاتی هست، با بیرون به یک نحوی سر و کار دارن، اونا رو شناسایی معرفی کنن به قوه. و دستور رئیس قوه قضاییه ایران برای برخورد با زنان مخالف حجاب اجباری. محسنی اژه‌ای میگه بی‌حجابی نماد تلاش دشمن علیه نظامه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز میگه سپاه پاسداران نفتکش تالارا با پرچم جزایر مارشال رو در نزدیکی سواحل امارات متحده عربی توقیف کرده و به سمت آبهای ایران برده. تماس با خدمه نفتکش که از شارژه امارات عازم سنگاپور بوده از ساعت 8:22 صبح به وقت محلی قطع شده. اسوسییتد پرس هم نوشته یک پهپاد نیروی دریایی آمریکا هنگام توقیف این نفتکش توسط نیروهای سپاه مشغول گشت زنی بوده. بر اساس گزارش‌های نفتکش هنگام عبور از تنگه هرمز مورد حمله 3 قایق کوچک قرار گرفته. توقیف این کشتی در شرایطی که علی عبداللهی فرمانده قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا 2 روز پیش از بعضی پایگاه‌ها در خلیج فارس دیدن کرد و هدف از این بازدید رو بررسی وضعیت آمادگی نیروی دریایی سپاه اعلام کرده. بریم به کنگره آمریکا. خبرنگارمون مرضیه حسینی از اونجا به ما پیوسته. مرضیه، چه می‌دونیم در مورد این کشتی و دلایل توقیفش؟ تا به اینجا ساعت کمی زمان اندکی میگذره از زمان انتشار این خبر. با این حال من میبینم در مطبوعات آمریکا بازتاب گسترده‌ای داشته. رویترز، اسوسییتد پرس، CBS همه گزارش دادن و در واقع محور این گزارش ها هم برای این مبناست که اولین توقیف کشتی غیر قاچاق سوخت توسط جمهوری اسلامی بعد از جنگ 12 روزه، یعنی از این زاویه و از زاویه تنش سیاسی دارن این خبر رو بررسی میکنن. اما آنچه که از این واقعه میدونیم این هست که یک نفتکش موسوم به تالارا که با پرچم جزایر مارشال در حال حرکت بوده در نزدیکی تنگه هرمز و زمانی که امارات رو به سمت سنگاپور داشته ترک می‌کرده توقیف شده. ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا مستقر در بحرین توسط یک پهپاد تمام این روند توقیف رو نظاره کرده و یک مقام آمریکایی همین خبر رو به مطبوعات آمریکایی درز داده. گفته شده که در اون بازه زمانی 3 قایق به این کشتی نزدیک میشن و مسیر اون رو به سمت جمهوری اسلامی، به سمت آبهای جمهوری اسلامی تغییر میدن. و تا به اینجای کار هم 2 شرکت، یک شرکت بریتانیایی و یک شرکت آمری تایید کردند که این قایق‌ها مالکیتشون دولتی بوده، یعنی در واقع دزدی نبوده و مشخصاً این حملات رو متوجه جمهوری اسلامی ایران میکنه. تا به این لحظه هم شرکت قبرسی که مدیریت این نفتکش رو بر عهده داشته اعلام کرده که ارتباطش رو کامل با خدمه از دست داده و خدمه رو در مسئولیت جمهوری اسلامی ایران تا به اینجای کار معرفی کرده. اما همونطور که گفتم بحث تنش سیاسی رو یک بار دیگه آورده بر سر میز. میدونیم که بحث توقیف نفتکش‌ها در تنگه هرمز توسط جمهوری اسلامی عمدتاً تا به حال با 2 هدف صورت می‌گرفته. اولیش که مبارزه با سوخت قاچاق بوده که تا به اینجای کار تایید شده که سوختی که این نفتکش حمل می‌کرده گازوئیل بوده با سولفور بالا و به این معنی هست که سوخت کاملاً تجاری بوده و نه ابعادش کم بوده و نه قاچاق بوده. در نتیجه این گزینه اول حذف میشه. گزینه دومی که بارها جمهوری اسلامی با استناد بهش این نفتکش‌ها رو توقیف کرده یک نفتکش اسرائیلی بوده که مالکیت این نفتکش هم اسرائیلی نیست. در نتیجه تا به اینجای کار به نظر میرسه که اگرچه جمهوری اسلامی هیچ بیانیه‌ای صادر نکرده اما به نظر میرسه که مطبوعات آمریکا اون رو از زاویه تنش بررسی میکنن و همونطور که خودت هم اشاره کردی این اتفاق دقیقاً چند روز بعد از این صورت میگیره که یکی از مقامات نظامی جمهوری اسلامی از این منطقه دیدن کرده. اما قبل از این اگر یک مرور خیلی کوتاهی داشته باشیم نسبت به توقیف این نفتکش‌ها، در همین امسال در تابستان امسال بعد از جنگ با اسرائیل جمهوری اسلامی یک بار یک نفتکش رو توقیف کرد، اما گفته شده بود در اون 2 میلیون لیتر سوخت قاچاق بود و پیش از اون عمده این
توقیف‌ها در سال 1403 بود. در تابستان 1403 چندین مورد توقیف کشتی توسط جمهوری اسلامی گزارش شده، اما تا به این جای کار و تا به این لحظه برخی از مطبوعات من می‌بینم اون رو می‌گذارن در کنار حملاتی که در دریای سرخ در تنگه باب‌المندب توسط حوثی‌ها صورت می‌گیره و میگن اولین گلوگاه تجاری جهان توسط حوثی‌های مرتبط با جمهوری اسلامی و دومین گلوگاه یعنی تنگه هرمز هم توسط خود جمهوری اسلامی در راستای ناامن شدن آزادی کشتیرانی هست. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن و فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، میتونم حدس بزنم که کشتی‌های تجاری که از تنگه هرمز عبور میکنن با توجه به نقشی که ایران در منطقه بازی میکنه احتیاط لازم رو به خرج میدن که وارد آب‌های ساحلی ایران نشن. میدونم که الان ساعت‌های اولیه از اطلاعات ناقصه، ولی معمولا چطور است؟ آیا نیروهای سپاه پاسداران در آب‌های بین‌المللی این کشتی‌ها رو توقیف میکنن؟ بله، معمولا این کار در آب‌های بین‌المللی انجام میگیره و این کشتی هم به طور خاص تالارا در آب‌های بین‌المللی در نزدیکی خرفکان توقیف شده و به سمت آب‌های ایران در نزدیکی بندر عباس داره هدایت میشه. که مسیرهای کشتیرانی که از آب‌های بین‌المللی وارد تنگه هرمز میخوان بشن اونجا وارد آب‌های عمان میشن و چه کریدورهای ورودی و چه خروجی در تنگه هرمز در آب‌های عمان قرار داره، ولی سوابق زیادی هستش از جمله توقیف کشتی استنایپر که در داخل آب‌های عمان به وسیله قایق‌های تندرو یا هلیکوپترهای سپاه انجام میگیره و به نظر میرسه که کنترل قابل توجهی سپاه پاسداران روی مسیرهای کشتیرانی تنگه هرمز که تأکید میکنم در آب‌های عمان هست داره. حالا ممکنه یک توافق نانوشته بین ایران و عمان در این زمینه وجود داشته باشه و بعد این کشتی‌ها که وارد خلیج فارس میشن درست در غرب تنگه هرمز یک منطقه‌ای هستش که کریدورهای ورودی و خروجی در آب‌های ساحل ایران هستند به خاطر وجود جزیره‌های ایرانی در اونجا و معمولاً از این کریدورها استفاده می‌کنن. کشتی بزرگ این کار می‌کنن. ناوهای جنگی خیلی سریع مسیرشون رو به سمت جنوب تغییر میدن، ولی کشتی‌های بزرگ مثل ناوهای هواپیمابر، مثل نفتکش‌ها و کشتی‌های تجاری بزرگ از این کریدورهایی که در آب‌های ایران هست عبور مرور میکنن. ولی من فکر نمی‌کنم در این مورد خاص این کشتی فراورده بر که از تنگه هرمز عبور کرده بوده، البته مثل اینکه گزارش‌ها اینطور میگن که تلاش‌هایی شده بوده که در آب‌های تنگه هرمز که آب‌های عمان هستش این توقیف صورت بگیره، کارشون آسان‌تر می‌بود در اون صورت. مسیر کمتری، ولی اگر از خرفکان عبور کرده باشه خب همین لحظه هم بعد از یعنی این سمت شرقی تنگه هرمز قرار داره، طبیعتا نباید کاری با تنگه هرمز می‌داشته، مستقیما میتونسته بره وارد آب‌های عمان بشه. در آب‌های بین‌المللی بوده، احتمال خیلی زیاد در آب‌های بین‌المللی بوده یا در آب‌های خرفکان که فکر نمی‌کنم به احتمال بیشتر آب‌های بین‌المللی توقیف شد. آقای شمس، چه تصویری میشه داشت در مورد دلایلی که جمهوری اسلامی الان دوباره شروع کرده به توقیف کشتی‌های بین‌المللی؟ آیا یک مورد خاصه به نظرتون یا یک پیامی است که میخواد به جامعه جهانی بفرسته؟ درود بر شما آقای فرزاد و آقای ندیمی عزیز. من فکر می‌کنم اون چیزی که مسلم هست جمهوری اسلامی تلاش میکنه تا با این اقدامات تحریک‌آمیز نشون بده که فشارهایی که اخیراً برش اومده منجر خواهد شد به ایجاد هزینه در آب‌های بین‌المللی. این نکته از نظر حقوقی هم من عرض بکنم که ببینید در اون ابزار حقوقی که ناظر بر وضعیت آب‌های بین‌المللی هست، UNCLOS یا حقوق در کنوانسیون حقوق دریا هست، بخش سوم اون به ترانزیت پسیج برمیگرده، یعنی عبور ترانزیتی. تنگه هرمز یک تنگه بین‌المللی است و سه وضعیت داره. تمامی کشتی‌ها نظامی و تجاری اجازه عبور از فضای ترانزیتی رو دارن. کشورهایی که حوزه ساحلی دارن حتی اگر به آب‌های ساحلی اونها نزدیک بشن اجازه توقیف یا هیچ نوع مداخله‌ای در عبور ترانزیتی ندارن، فقط وظیفه برقراری نظم و امنیت دارن. در نتیجه آنچه که داره اتفاق میفته کاملا برخلاف کنوانسیون‌های بین‌المللی و قوانین بین‌المللی و مشخصا اقدام تحریک‌آمیزی که جمهوری اسلامی داره انجام میده با هدف این که تنش‌ها رو افزایش بده، واکنش‌هایی رو از سمت
کشورهای غربی به سمت خودش در بیاره که به نظر من با اظهاراتی که اخیراً از بالاترین مقامات جمهوری اسلامی هم شنیدیم که به نظر اظهارات جنگ طلبانه‌ای میاد، کاملا سازگاری داره. آقای ندیمی، با توجه به اینکه به نظر میسه که این کشتی نسبتاً نزدیک به آبهای امارات بوده، چطور هستش که نه اماراتی ها نه نیروهای بین المللی از جمله بریتانیایی ها و آمریکایی ها نتونستن یا نخواستن کاری بکنن که ممانعت بکنه از توقیف کشتی؟ خب یک مسئله خیلی جدی هستش. من در مطلبی که در سپتامبر نوشته بودم در وبسایت انستیتو واشنگتن هم هست، به این نکته تاکید کرده بودم که باید کشورهای منطقه‌ای، عربستان سعودی، امارات، عمان نقش فعالتری در تامین امنیت آبراهای منطقه ایفا بکنن. درسته که ایالات متحده حضور نظامی داره و از سال 2019 که اتفاقاتی افتاد پس از اون شروع فشار حداکثری دور اول آقای ترامپ و به ویژه در سال 2020 تا 2023 در مقطعی بودش که آمریکا سعی کرد که با توجه به انتقادهایی که کشورهای منطقه از کم اثر بودن حضور نظامی آمریکا داشتن، مقدار نقش خودش رو پررنگ‌تر کرد، فعالیت‌های اسکورتی بیشتری داشت، ناوگان بیشتری در منطقه نگه داشت و همینطور هم یک ناوگان بی‌سرنشین تاسک فورس 59 رو در منطقه شروع به کار کرد که فعالیت‌های منطقه و فعالیت‌های نیروی دریایی سپاه رو زیر نظر داشته باشه. ولی در نهایت هر چقدر هم که آمریکا فعالیت هوایی و دریایی خودش رو افزایش بده، باز هم نمیتونه جای نیروهای دریایی منطقه‌ای رو بگیره تا زمانی که اونها این اراده رو بکنن که در چنین مواردی هم پیام محکمتری به ایران بدن و هم حضور دریایی قدرتمندتری داشته باشن. به نظر من این اتفاقات همچنان خواهد افتاد. و یک سوالم هست در مورد خب انگیزه این اتفاقی که افتاده. من فکر می‌کنم که خیلی هم رندوم نبوده این کشتی که توقیف شده با توجه به مالکیتش که گفته میشه ارتباطی داشته با خانواده آقای علیوف در آذربایجان و اتهاماتی در داخل ایران در رابطه با نقشی که آذربایجان در حمله اسرائیل در جنگ 12 روز داشته از یک طرف میتونه دلیل این حمله باشه و این توقیف این کشتی باشه و از طرف دیگه میتونه پاسخی باشه به حمله‌ای که به نفتکش فالکون در 17 اکتبر در آبهای خلیج عدن شد که یک پرتابه ناشناس باعث آتش‌سوزی در این کشتی شد که گفته میشه کار اسرائیل بوده. ولی اینکه آیا واقعا این نفتکش ارتباطی با اسرائیل داشته اون دیگه یک معمایی که باید حل کرد. آقای شمس، خیلی از این کشتی‌هایی که در آب‌های بین‌المللی دچار مشکل میشن معمولاً توسط دزدان دریایی مثلا در سواحل سومالی ربوده میشن. در مورد جمهوری اسلامی خب یک حکومت مستقر هست. چه ابزاری معمولاً این شرکت‌ها، این کشورهایی که پرچمشون در این کشتی‌ها استفاده شده دارن برای مقابله با اقدامات تهران؟ ابزارهایی که وجود داره از نظر حقوقی و سیاسی و نظامی با هم متفاوته. از نظر حقوقی مهمترین ابزاری که در اختیار کشورها هست بردن پرونده ایران به دیوان دادگستری بین‌المللی است برای اقداماتی که در تضاد کامل با کاستمری لو یا همون قوانین عرفی و مسئله حقوق کشتیرانی است. از طرف دیگه ایران جزو MOI هست، یعنی عضو سازمان کشتیرانی بین‌المللی هست. از طرف اون سازمان هم اگر قطعنامه‌های صادر بشه، اگرچه الزام‌آور نیست اما فشار بسیار سنگینی میاره. اگر اجماع بین‌المللی از سوی این کشورهایی که بیشترین قربانی داشتن در بین کشتی‌هایی که توقیف شده، اگر اجماع بین‌المللی بشه و فشار بیارن و در واقع تلاش بکنن که جمهوری اسلامی را از دسترسی به بیمه‌های کشتیرانی و اساساً سازمان کشتیرانی به شکلی در واقع محروم بکنن، این خودش بسیار میتونه موثر باشه و نهایتاً ابزار دیگه حقوقی بردن این مسئله، این پرونده به شورای امنیت هست به عنوان مسئله‌ای که میتونه اونجا پیگیری بشه. اینو باید در نظر بگیریم که دزدی دریایی در ساختار حقوقی به شکلی تعریف شده که شامل اشخاص حقیقی و غیر دولتی میشه. یعنی در واقع استیت اکتورها رو به عنوان دزد دریایی نمیدونن، بلکه تخلف فاحش از قوانین بین‌المللی خواهد بود. از اون طرف هم همونطور که آقای ندیمی اشاره کردن، فشار آوردن بر ائتلاف‌های نظامی بین‌المللی برای افزایش امنیت دریایی میتونه موثر باشه. ما می‌بینیم که الان ناوگان ایالات متحده در واقع شاهد و ناظر این مسئله بوده. یکی از دلایل اصلا میتونه این باشه که پیامی بفرسته به دولت‌هایی که صاحب این کشتی‌ها هستن که بگن
در واقع آمریکایی‌ها حافظ امنیت شما نخواهند بود و نخواهند توانست که در واقع امنیت کشتیرانی در این منطقه تامین بکنند. ممنونم از هر دوی شما. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن، و فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر. با ما یک اصلاحیه کوچک هم اشاره بکنم. در ابتدای این برنامه در سرخط خبرها گفتیم مالکان کلمبیایی این کشتی، ولی مالکیت ظاهراً متعلق به یک شرکت قبرسی است. اسم تجاری این شرکت کشتیرانی کلمبیا است یا کلمبیا شیپ منیجمنت هستش که به اشتباه مالکیت اون کلمبیایی عنوان شد. رسانه‌ها در ایران میگن به دنبال لغو برجام موضوع برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی از دستور کار شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خارج شده و از این پس شورای حکام مسائل مربوط به برنامه هسته‌ای ایران رو فقط در چارچوب توافقنامه‌های پادمانی پیگیری میکنه. در همین حال بلومبرگ نوشته عدم همکاری تهران با آژانس شکاف جمهوری اسلامی و جامعه جهانی را عمیق‌تر کرده. دیپلمات‌ها به بلومبرگ گفتن در نشست هفته آینده آژانس در وین وضعیت ذخایر اورانیوم 60% غنی شده ایران که بعد از جنگ 12 روز مکانش نامعلومه بررسی میشه. همکارم اردوان روزبه از واشنگتن با ماست. اردوان، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش و نگرانی هایی که الان آژانس داره در مورد برنامه هسته ایران. واقعیت اینه که ما در مورد این گزارشی که در واقع هم ایرنا در داخل ایران منتشر کرده و به تبع در ایران انعکاس خیلی گسترده‌ای داشته و هم چیزی که بلومبرگ داره میگه باید یه خورده واقعیت رو صریح‌تر راجع بهش صحبت کنیم. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی فرصت بسیار مهمی رو به دست آورده به دلیل اینکه در عمل محدوده بررسی‌های آژانس بعد از این فقط در حوزه پادمانی خواهد بود. در ایران گفته میشه که جمهوری اسلامی از NPT خارج نخواهد شد و در نتیجه با توجه به این مسیر عملاً بسیاری از اقدامات علیه جمهوری اسلامی متوقف خواهد شد. در این حال بررسی‌ها در سطح پادمانی ها میمونه. پادمانی یک امر خیلی کلیه هستش که فقط نه شامل ایران بلکه شامل بسیاری از کشورهایی که فعالیت هسته‌ای داشتن شده و هست و در نتیجه سطح بررسی‌ها، نصب دوربین‌ها، ارزیابی‌ها بسیار پایین‌تر از سطحی هستش که در دوران برجام در سال 2015 براش ایران در واقع پذیرفته که اقدام بکنه و همکاری کنه. گویا اینکه در طول در ماه‌های گذشته به گزارش‌های مختلفی که رافائل گروسی از آژانس داده در واقع جمهوری اسلامی همکاری لازم نکرده، بسیار از تعداد از دوربین‌ها رو برداشته و شرایط رو برگردونده به اندازه‌های همون پادمانی. حالا در واقع با یه عقب نشینی استراتژیک جمهوری اسلامی داره مشروعیت تولید منابع اتمی خودش رو به دست میاره. ضمن اینکه شکل مشروعی داره میتونه هر اقدام غیرقانونی در این قالب انجام بده. همونجوری که اشاره کردید و بلومبرگ هم گفته تکلیف 417 کیلو اورانیوم غنی شده بالای 60% جمهوری اسلامی از روشن نیست. عباس عراقچی در آخرین صحبتاش تاکید کرده که جمهوری اسلامی دسترسی به اونها نداره و واقعیت اینه که دسترسی ممکنه نداشته باشه، نه به این معنا که از بین رفته باشه یا وجود نداشته باشه. در شرایط فعلی حالا ما با مشکل دیگری روبرو میشیم. مشکل این هستش که 2231 خود به خود ملغا شده. آن چیزی که در 10 سال گذشته بر اساس اون اعمال شده بر اساس 2231 بوده، یعنی بخش از تحریم‌های سازمان ملل متوقف شده و در عوض جمهوری اسلامی پوان‌هایی رو باید میداده برای اینکه این اقدامات انجام بشه. حالا که این وجود نداره، عملاً به قول معروف سالبه به انتفاع موضوع است، به خاطر اینکه حالا دیگه هر چیزی تحت پوشش این قطعنامه عملیاتی نخواهد شد. به همین دلیل نشست بعدی چهارشنبه آژانس حکام در واقع شورای حکام بیشتر در ارتباط با مسائل کشورهای دیگه و از جمله مسئله پادمانی در مورد اونی که میتونه ایران هم شاملش بشه میشه خواهد شد و در واقع دستور کار به این معنا دیگه قرار نمیگیره. این مذاکرات اون که میخواد مسئله اورانیوم های گم شده این ماجرا هم مطرح بشه، اما دیگه نمیتونه به اون پررنگی باشه. حالا تمرکز به کدوم سمت خواهد رفت؟ تمرکز به سمت فشارهای در واقع شورای امنیت سازمان ملل خواهد رفت. شورای امنیت سازمان ملل هستش که حالا در پس این لغو در واقع به اتمام رسیدن 2231 باید قطعنامه‌ای صادر کنه که بتونه جمهوری اسلامی تحت فشار قرار بده در قالبی تازه. اما مشکلی دیگری الان اینجا وجود داره. جمهوری اسلامی پیش از این اثبات کرده که دو دوست بسیار نزدیک رو در این شورا داره. دست کم چینی‌ها و روس‌ها قبل از این هم اعلام کردن که آماده همکاری با جمهوری اسلامی
اسلامی به نوعی هستن و حامی اون خواهند بود. در نتیجه مسبب کردن یه قطعنامه تهدیدآمیز برای اینکه جلوی جمهوری اسلامی رو بخواد بگیره کار بسیار سختی خواهد شد. اما یک طرف دیگه وجود داره. حالا این باعث این خواهد شد که ابزارهای قانونی وقتی نتونه جلوی جمهوری اسلامی رو بگیره، روال سیاسی نتونه حل بکنه، میتونه شکاف بزرگتری به وجود بیاد. چیزهایی مثل آغاز یک جنگ دوباره، اقدام مستقیم بعضی از کشورها مثل آمریکا یا اسرائیل به چیزهای از این دست که میتونه خیلی سریعتر و البته پرواضحه که برای مردم ایران با خسارت بیشتری باشه اما مستقل عمل کنه، فارغ از هر چیزی که در سازمان ملل داره اتفاق میفته. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از واشنگتن. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، به گمانم حاکمیت در تهران شاید خیلی هم بدش نیاد اگر اوضاع به شورای امنیت کشیده بشه. اینطور نیست با توجه به شکافی که الان در شورای امنیت هست و زمزمه هایی که چینی ها و روس ها در مورد حمایت از تهران بیان کردن؟ بله، با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. به حضور انورتون که عرض کنم، ببینید در این چیزی که اتفاق افتاده این است که ایران خب دیگه برجام عملاً به پایان رسیده و قطعنامه‌های قبلی برگشته. طبق اون قطعنامه‌ها ایران حق غنی‌سازی دیگه نداره. حالا اون چیزی که مهم هست، ایران روز NPT هست و تعهداتش به NPT باید انجام بده و گزارش آژانس هم در این مورد انجام شده. اونم مربوط به سایت‌های غنی‌سازی و میزان اورانیوم غنی شده که ایران داده که در هر دو مورد این گزارش آژانس گفته ما دسترسی پیدا نکردیم و گزارش رو منتشر میکنه. طبیعتاً حالا میتونن یه اخطار بدن و اگر ندن میره شورای امنیت. مسئله کلیدی این است که در این دو مورد هم چینی‌ها و هم روس‌ها به ایران گفتن که شما باید با آژانس همکاری کنید. اون چیزی که چینی‌ها و روس‌ها در حقیقت انقلت گذاشتن بازگشت تحریم‌ها بود، مکانیزم ماشه بود و یعنی روسیه هم مایل نیست ایران غنی سازی بکنه، چینی‌ها مایل نیستن و اگه دقت کنید اونا در مورد بحث تحریم‌ها بیشتر بحث کردن، نه اینکه ایران دوباره غنی سازی کنه. حالا این بحث حقوقیشه، به هر حال پرونده میتونه ارجاع بشه شورای امنیت. روس‌ها و چینی‌ها استدلال تحریمی رو دارن ولی در مورد غنی سازی و عدم دسترسی ایران عدم دسترسی بازرسان آژانس به این سایت ها، اونا هم به ایران گفتن حتما باید شما این کارو بکنید، برای که نمیتونن، یعنی در حقیقت نمیتونن بگن ایران عضو NPT این کار انجام نمیده، چون باید انجام بده. ولی در مورد تحریم ها گفتن با ایران همکاری میکنیم. حالا فرض کنیم اگه به شورای امنیت روابط تو هم صورت گرفت، مسئله اینه که هم آمریکا و هم اسرائیل تهدید کردن که اگر ایران به غنی سازی مجدد دست بزنه قطعا حمله میکنن. به نظر میرسه در این مورد هم آقای ترامپ هم آقای نتانیاهو جدی هستن، مضافاً برای اینکه در مورد حمله هزینه کردن، حملهشون رو مبنای قانونی نداشته، هزینه کردن، غیر قانونی حمله کردن و دوباره هم این کار آقای ترامپ به نظر من و آقای نتانیاهو انجام خواهند. آقای نامور حقیقی، در همین مورد میخوام پیشبینی خودتون رو بپرسم. آیا فکر میکنید اگر کار به اونجا بکشه میتونه مقدمه بهانه دیگری بشه برای اسرائیل برای حمله دوم؟ قطعاً اگر ایران، ببینید اگه اونا سه جور اسرائیلیا گفتن که سه جور حمله میکنن که یکیش در حوزه غنی‌سازی اگر بگیریم، اگه ایران بره به سمت این سایت ها رو بخواد دسترسی پیدا کنه، حالا تا موقعی که انتقال اون اورانیوم ها صورت نگیره یا فکر کنن داره ایران اورانیوم ها رو منتقل میکنه به جایی یا یه سایت مخفی داره غنی‌سازی انجام میده، چون این سایت ها میدونید که این سایت ها بخواد برای غنی‌سازی مجدد آماده بشه 4-5 سال طول میکشه. یعنی نتنز که کاملا از بین رفته. در مورد فوردو هم اگر تازه اون رو احیا بخوان بکنن، بازسازی کنن و بخوان خاکش رو تراس کنن و اون موقع بخوان غنی‌سازی کنن 4-5 سال طول میکشه حداقل. حالا در چنین موقعیتی طبیعتاً برخورد خواهند کرد اگر هم اسرائیل هم آمریکا، چون هزینه‌شو دادن یه بار دیگه براشون مهم نیست، یعنی هزینه اون اقدام رو دادن و بار دیگه هم این کارو انجام خواهند داد. جمهوری اسلامی هم شعارشو داره میده ولی به نظر من بعید میدونم که بتونه دست به همچین بازی پر ریسکی بزنه در مورد احیای غنی‌سازی. اون چیزی که مهم هست، ایران میتونه چانه بزنه حق غنی‌سازی رو نگه داره ولی غنی‌سازی نکنه، یا تعلیق کنه یا ببنده، بگه من 15 سال میبندم ولی حقش محفوظ دارم، یا اینی که
کنسرسیوم، اون پیشنهادی که آقای ترامپ داد بیرون خاک ایران انجام بده. هر راه حل دیگه غیر از این قطعا منجر به درگیری نظامی خواهد شد. بعید میدونم در بلوک قدرت ایران هم شعارهای موشکی رو میدن ولی در مورد غنیسازی میگن حقشو داریم، ولی اینکه آیا احیا میکنن تا حالا حرفی نزدن. بعیدم میدونم که برن همچین بازی پر ریسکی بکنن. ولی یه چیزی که الان گره ایجاد کرده موضوع دسترسیه. ایران میگه که این سایت ها مورد حملات قرار گرفته، اصلا قابل ورود نیست برای ماموران آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و آژانس هم همچنان اصرار داره که اونها رو بازدید کنه. ببین استدلال ایران درسته، در موقعی که خطر حمله وجود داره کاملا درسته. طبق پروتکل آژانس در موقعیت‌های فورس ماژور و موقعیت‌هایی که خطرات امنیتی وجود داره ایران میتونه موقتا دسترسی به این سایت ها رو برداره. ولی خب الان 4-5 ماه گذشته و این نمیتونه نامحدود باشه. این یه نکته دوم این که ایران باید گزارش بده که اون 400 کیلوگرم کجاست. اگر ممکنه ایران بگه گزارش بده که اینا در فردو بوده و آسیب دیده، ما حالا دسترسی نداریم مثلا. اینم تا موقعی است که یه زمان منطقی باید انجام بده ایران. به نظر من دیگه بعد از این کش دادنش لحاظ منطقه امنیتی کار نمیکنه. بله اگه زمان جنگ باشه، حمله نظامی باشه، ایران میتونه این دسترسی رو محدود کنه. ولی الان تقریبا از خرداد تا الان 5-6 ماه گذشته و من بعید میدونم که ادامهش بتونه توجیه مناسبی باشه. به هر حال اصل قضیه اینه که ایران با این کارتش میخواد به توافق برسه یا وارد تقابل بشه. اصل کار اونجاست. اگه بخواد وارد تقابل بشه طبیعتاً معنی نداره که بخواد به آژانس هم دسترسی بده و میره به سمت بازی تقابل. نتیجهش هم خب خیلی میتونه خطرناک باشه. بعد میتونن حتی برن به سمت ساخت بمب که اونم خطرناکه. اگه بخواد تعامل کنه طبیعتاً اولین کارش بحث تعامل با آژانس هست، دسترسی به آژانس و بتونه ایران توی یه مجموعه‌ای انجام بده. مشکل سیستم این است که همه چی رو میخوان نیمه تمام انجام بدن. الان هم خود دولت هم اگه نگاه کنید آقای پزشکیان حرفای متناقضش برای اینکه خودش تمایل به تعامل داره ولی میونه ساختار قدرت بحث تقابل میکنه. بنابراین اصل کار اینجاست. این راهبرد باید مشخص بشه. این سرگیجی، این ندونستن راه حل مثل آدمی که تو آسانسور وایساده نمیدونه بره تن طبقه بالا طبقه پایین. طبیعتا اونی که بیرون هست براش میزنه. این وضعیت اگه ادامه پیدا کنه، وضعیت انفعالی، حتما منجر به یک تقابل خواهد شد. نکته بعدی، امروز آقای صالحی هم حتی گفته، آقای صالحی هم الان معتقد دیگه باید غنیسازی رو ببندن، با اینکه خب خودش نقش مهمی در صنعت هسته ایران داشته و گفته ادامه این وضعیت که وزارت خارجه منفعل ذیل نهادهای دیگه مثل شورای عالی امنیت ملی بازی میکنه باعث میشه که ایران به لحاظ دیپلماسی به حاشیه بره، به انزوا بره و عملا نتونه در صحنه جهانی کاری انجام بده و بسیار خطرناک. الان هم همینه. اصل قضیه اینه که اگه ایران بخواد بره بازی تقابل کنه طبیعتاً این پکیجش با آژانس هم برخورد میکنه. ولی اگه بخواد بره تعامل کنه اصل کار اینه که باید مذاکره مستقیم با آمریکا بکنه، وارد یک مسیر جدیدی بشه. بحث مسئله اسرائیل، نابود اسرائیل هم مهمه. این هم اگه دستور کار ایران حذف نشه قطعاً این تقابل ادامه پیدا میکنه. مضافاً برای اینکه الان این درگیری که بین ایران و اسرائیل شده با یه تلفن متوقف شده. این نوع توافقات بسیار شکننده خواهد بود. اسرائیل هم میدونی که فرصت کوتاهی داره، باید این مسئله رو ختم کنه. یا باید راهبرد ایران عوض بشه یا اینکه اون عملکرد ایران باعث متوقف بشه. این چیزی که باید حاکمان ایران تصمیم بگیرن که کدوم مسیر رو میخوان انتخاب کنن، الزامات و نقشه راه همون رو انتخاب کنن. یعنی اگه تقابل الزاماتش و نقشه راهش فرق میکنه، اگه تعامل هم هست الزامات و نقشه راهش هم فرق میکنه، ولی هر موردش هست باید قبول کنن که یا تقابل کامله یا تعامل کامله. راه حل بینابینی دیگه پاسخ نخواد. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. همزمان با ادامه نافرمانی‌های مدنی زنان در ایران در برابر حجاب اجباری، حضور موتورسواران زن در خیابان‌ها، اون هم بدون داشتن گواهینامه و با پوشش اختیاری، مورد توجه بسیاری از ناظران سیاسی قرار گرفته و خیلی‌ها اون رو نشانه دیگری از ادامه مقاومت زنان در ایران در مقابل محدودیت‌ها می‌دونن. گزارشی ببینیم از الهام یزدی‌ها. نمایی تازه از خیابان‌های ایران، زنانی که با موتورهایشان شهر را متفاوت کردند. نبض خیابان در دست زنان موتورسواری است که هنوز سایه برخورد با آنها سنگین است.
موتورسوارانی که ممکن است با مزاحمت‌های خیابانی هم روبرو شوند. و اگر تصادف کنند نمی توانند ادعای خسارت داشته باشند، نه حق گرفتن بیمه‌ای، چون از دید قانون آنها متخلف هستند. تخلفی به نام راکب نسوان. بازداشت شدم، برام وثیقه صادر کردن و خب موتورم هم گرفتن، خوابوندن و من همجوری وسط خیابون بدون موتور. خیلی حالم بد شد، خیلی تجربه خیلی بدی رو داشتم. زنان ایران در حالی جلوتر از قانون ایستادند که برخی مقامات دادن حقشان را مشروط به موافقت فقها و رعایت موازین شرعی می‌دانند. اگر میخوان این موتورسواری الان که از بعدم مثلا یه خانمی با وضع بدی با بدون پوشش شرعی، این قطعا خلاف شرعه. برابر مبارزه مدنی زنان بخشی از حاکمیت و مراجع شیعه در ایران هیچگاه از موضع خود کوتاه نیامدند. حتی وقتی با شکایت یک زن اصفهانی در سال 98 به دیوان عدالت اداری، پلیس راهنمایی و رانندگی ملزم به صدور گواهینامه شد، حکمی که هیچگاه اجرایی نشد. و دقیقاً رو همین کلمه برای مردان رو انتظار میگه آقا قانونگذار گفته برای مردا، نگفته برای مردان و زنان. و بعد امروز میبینیم که بانوان ما سوار موتورسیکلت میشن بدون که گواهینامه داشته باشن. خب این داره نشانه یک نوع اعتراض اجتماعی هست. من نمیدونم چرا آقایون اینو نمیفهمن. سخنگوی دولت پزشکیان هم شهریور ماه گفته صدور گواهینامه موتورسیکلت برای بانوان منع قانونی نداره. در مجلس اما نماینده فراکسیون زنان گفته موضوع صدور گواهینامه برای موتورسواران زن در دستور کار نیست. بعد از جنبش مهسا آنچه در خیابان‌ها شکل گرفته حضور زنانی است که دیگر تن به حجاب اجباری نمی‌دهند و بعد از سالها مبارزه مدنی گرفتن مجوز موتورسواری نمونه دیگری از خواسته‌های آنهاست. به عشق دخترای موتورسوار، نسل جدیدی که دیگر نمی‌خواهد حقوقش سرکوب شود. الهام یزدی‌ها، لندن. رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی دستور داده مسئولان قضایی به ترویج بی‌حجابی واکنش جدی نشون بدن و از دستگاه‌های اطلاعاتی و انتظامی بخوان جریان‌های سازمانی یافته اون رو شناسایی و با متخلفان برخورد کنند. غلام حسین محسنی اژه‌ای گفته بی‌حجابی و فضای مجازی از نمادهای تلاش دشمن علیه جمهوری اسلامی. الان هم دستور دادم به دادستان کل و همه دادستان‌ها که با هماهنگی با برنامه، دشمن با برنامه وارد شده، ما باید با برنامه وارد بشیم. گفتم آقا نامه بنویسید. من صحبت کردم هم با وزیر محترم اطلاعات، با هم رئیس سازمان اطلاعات سپاه، هم با فراجا و هم به دادستان کل گفتم شما جلسه بذار با فراجا و به دادستان‌ها میگم نامه بنویسید، رسما بگید آقا اون مواردی که سازمان یافته هست، تشکیلاتی هست، با بیرون به یک نحوی سر و کار دارن، اونا رو شناسایی معرفی کنن به قوه. اونهایی هم که نیستن با هماهنگی همه دستگاه‌ها، حوزه نقش خودش رو ایفا بکنه، دانشگاه نقش خودش رو ایفا بکنه، وزارت آموزش پرورش نقش خودش رو ایفا بکنه، مبلغین نقش خودشون ایفا بکنن، نیروی انتظامی نقش خودش رو ایفا بکنه، دادستان به عنوان مدعی العموم وظیفه خودش رو ایفا بکنه، بسیاری از اینا کم میشه. سمیرا راهی روزنامه‌نگار از ترکیه با ماست. خانم راهی، الان مدتیه که حرفای این چنینی شبیه آن چیزی که محسنی اژه‌ای گفته میشنویم، اما تصاویری که از ایران در شبکه‌های اجتماعی دست کم رصد میشه یک فضای کاملا متفاوت رو نشون میده. به نظر میرسه که خیلی ها با حجاب اجباری دیگه سنخیتی ندارن. آیا حرفای رئیس قوه قضاییه به نظر شما مصرف داخلی برای حامیان حکومت داره یا واقعا ممکنه حکومت بره و سعی بکنه شرایط رو برگردونه به چند سال پیش؟
درود بر شما. توی صحبت‌های آقای اژه‌ای از چند ده نهاد و ارگان نام برده شد که خواسته به نوعی اقدام بکنن برای اون چیزی که با ادبیات آقای اژه‌ای برهنگی و بدحجابی و ناهنجاری هست و تأکیدی هم که آقای اژه‌ای داشت روی این مسئله بود که تمامی نهادها رو فراخونده، اطلاعات سپاه، دادستان‌ها، همه اینها رو اگر کنار هم بگذاریم من فکر میکنم که شاید به 3 دسته بشه تقسیم کرد. اول از همه این که یک نکته که خودتون اشاره کردید، یک مصرف داخلی داره برای اون هسته سخت و سرسخت طرفداران نظام و اون دسته از مذهبیونی که در بسیاری از موارد مثل بعد از جنگ 12 روزه جمهوری اسلامی به اونها تکیه کرد. نکته بعدی اینه که در شرایطی که الان داریم میبینیم وضعیت اقتصادی چقدر نابسامان، بحران هسته‌ای، احتمال سایه جنگ بر اساس گزارش‌هایی که در چند روز گذشته داشتیم زیاد هست، جمهوری اسلامی سعی میکنه که یک نقطه اتکایی برای خودشون در داخل حکومت هم بتراشه، به نوعی اختلاف نظرهایی که در همه زمینه‌ها دارن رو کنار میذارن و هر زمانی که عرصه بر جمهوری اسلامی تنگ میشه سعی میکنه از درون حاکمیت به یک موضوع تکیه کنه و اون همینه که همه نهادها حداقل بر سر موضوع حجاب با هم حجاب اجباری توافق دارن و روی این مسئله تکیه میکنن. از طرفی هم به این نکته نگاه میکنیم که بعد از قتل حکومتی مهسا ژینا امینی یک سلسله اتفاق افتاد، یک جنبشی به راه افتاد و این اتفاق یک شبه نیفتاد. بله، زنهایی از ایران در مورد ترس‌ها، فشارها، حتی از درون خانواده صحبت کردن، پرونده‌های قضایی و نهادهای امنیتی بسیار وارد شدن، همونطوری که خود آقای اژه‌ای هم اشاره کرد، دانشگاه، مدارس، حتی در سطح بچه‌های ابتدایی هم ما دیدیم در بسیاری از مدارس بر اونها فشارهایی وارد شد، مسمومیت‌هایی که دانش آموزان داشتن مشخص نشد. تمام اینها فشارهایی بود که نهاد حکومت سعی کرد وارد بکنه تا بتونه جلوی این تغییر رو بگیره، اما اون چیزی که بود نماد اصلی یک شعاری بود که از دل جنبش زن زندگی آزادی بیرون اومد و اون همین که هیچ چیز به قبل از کشته شدن مهسا ژینا امینی بر نمیگرده و این رو ما حاصل تلاش‌های گسترده زنانی می‌بینیم که در خیابون‌ها مبارزه می‌کنن، مبارزه‌ای که حقیقتاً ساده نیست. شاید از اینجا نشستن و گفتن برای من برای شما خوشایند باشه، اما روایت زنان رو در رسانه‌های اجتماعی که می‌خونیم هنوز هم اونها برای بیرون اومدن از خونه با یک دلهره‌ای روبرو هستن، اما تمام این شرایط رو به جو می‌خرن. بسیاری از اونها از حقوق اجتماعی خودشون محروم شدن، از خدمات اجتماعی که داده می‌شد، وضعیت دانشگاه‌ها رو دیدیم. اما من فکر می‌کنم که این رجزخوانی زمانی بیش از پیش ایجاد میشه که جمهوری اسلامی عرصه رو برای خودش تنگ میبینه و الان در کنار اینکه آقای اژه‌ای با این صحبت‌ها سعی میکنه حوزه علمی زنانی که معتقد به حجاب اجباری نه تنها برای خودشون بلکه برای دیگران هم هستن رو جمع بکنه، میخواد این فشار رو هم بیاره که بگه ما سر این مسئله به یک گفتمان متحدی رسیدیم و این تنها مسئله‌ای که من فکر میکنم توی این شرایط بحرانی جمهوری اسلامی تونسته باهاش به توافق برسه و در موردش صحبت بکنه. حتی اگر اراده سیاسیش وجود داشته باشه اونطوری که آقای اژه‌ای میگه، آیا به نظرتون توان اجراییش رو حکومت الان در این شرایط فعلی داره؟ ببینید یک مقدار سوال چند لایه است. توان اجرایی ببینید زمانی که حکومت زندان داره، دادگاه داره، مخبر داره، در دوره‌های بسیار زیادی می‌بینیم افراد رو تشویق می‌کردن به اینکه پلاک ماشین‌ها رو اعلام بکنید. اگر همسایه، دوست، هر کسی رو می‌بینید که به نظر اونها برخلاف شرع دارن رفتار می‌کنن اطلاع بدین. گشت‌های ارشاد رو دیدیم که برگشتن، فشارهایی که میارن میتونن به صورت سیستماتیک این کار رو اعمال بکنن. اگر بگیم نه شاید یک دروغ باشه، یک دروغ بزرگ باشه، چون زمانی که قدرت در اختیار این نهاد و این حکومت است این اتفاق میفته. اما از یک طرف ما با یک اراده‌ای هم روبرو هستیم در مورد زنان که من فکر میکنم بیش از پیش تقویت شده، یعنی یک سد ترس و سدی که شاید خود من فکر میکردم که چطور در مدت زمانی که در ایران زندگی میکردم شاید عادی شده بود، میگفتم شرایط همینه، اما این ترس شکسته، این سد شکسته و من فکر میکنم که هر چقدر تلاش بکنن این تهدیدهایی که با تکیه بر نهادهای امنیتی و نظامی میخوان اجرا بکنن و تمام ارگانها رو آقای
محسنی اژه‌ای یک جا از اونها درخواست کرد که همکاری بکنن. اما من تصور می‌کنم با توجه به اون اراده‌ای که زنها دارن، طعم آزادی که چشیدن و براش مبارزه کردن و هر کدومشون به نحوی و اندازه خودشون هزینه دادن، من فکر میکنم که برگشتن از این مسیری که در طی این 3 سال حدوداً طی کردن و سختی‌هایی که کشیدن، فکر نمی‌کنم که حکومت با باطلاقی که الان از هر طرف درش گرفتار باشه بتونه به این مسئله بره. و تنها من فکر میکنم که یک گفتمان، یک بیانیه سیاسی داده. هر زمانی که در یک به زنگاهی گیر کرده، سعی کرده فقط از مسئله حجاب وارد بشه و از اون استفاده بکنه تا بتونه یک بیانیه تبلیغاتی بده برای لحظه هایی که به اون نیاز داره. ممنونم از شما. سمیره راهی، روزنامه‌نگار از ترکیه. با ادامه تنش بین پاکستان و طالبان افغانستان، کابل میگه برای کاهش وابستگی تجاری به اسلام آباد بیش از پیش از بندر چابهار ایران به عنوان مسیر جایگزین استفاده میکنه. رویترز بعد از گفتگو با مقامات طالبان نوشته این تغییر مسیر تجاری به چابهار حالا به یک سیاست رسمی در افغانستان تبدیل شده. همزمان در ادامه اختلافات پاکستان و افغانستان، دور تازه گفتگوهای دو طرف در دوحه هم بدون نتیجه پایان یافته. همکارم رازی دانش از استودیوی ما در واشنگتن با ماست. رازی، آینده مذاکرات امنیتی چطور پیش بینی میشه؟ آیا نشانه‌ای وجود داره که مذاکرات از سر گرفته بشن؟ فردا تحلیلگران میگن فعلا روند مذاکرات بین حکومت طالبان و پاکستان وارد مرحله بازی بر لبه تیغ شده. یعنی هر حرکت بعدی میتونه اوضاع رو به کل برعکس کنه و یا به سمت بهبودی بره یا اینکه حتی بدتر از وضعیت فعلی بشه. 3 دور مذاکرات، بار اول در دوحه و 2 بار در استانبول، گویا نتیجه‌ای نداشته. تنها دستاوردی که این 3 دور مذاکرات داشت، در دور اول در دوحه 2 گروه توافق کردند که اون درگیری رو که 1 ماه پیش در مرزهای بین افغانستان و پاکستان ایجاد شده بود متوقف بشه و وارد یک آتش‌بس موقت شدن. 2 دور بعدی مذاکرات در استانبول با میانجیگری دولت ترکیه هم هیچ گونه دستاوردی نداشت، فقط اینکه تمدید کرد این آتش‌بس موقت رو. وقتی مقامات دولت امارت اسلامی از ترکیه به افغانستان برگشتند، گفتند که خواسته های حکومت پاکستان معقول نبود و همچنین مقامات پاکستانی هم اعتراف کردند که گویا حتی دیگه میانجی ها هم نمیتونند تنش بین طالبان و پاکستان رو برطرف کنند و اونها باز هم بر خواسته خودشون از طالبان بر طالبان دوباره فشار آوردند که جلوی فعالیت‌های تحریک طالبان پاکستان رو که در خاک افغانستان هستند و علیه حکومت پاکستان دارن فعالیت میکنن بگیره. حالا طالبان در مقابل میگه این یک مسئله داخلیه و اگر هم اعضای از این گروه در افغانستان هستن، اونا پناهنده هستن و نمیتونه در مقابل اونها اقدام خاصی انجام بده. در مقابل هم طالبان بارها پاکستان رو هشدار دادن که تو هستی که داعش رو تمویل میکنی و اونها رو به خاک افغانستان میفرستی. حالا باید دید که آیا روند مذاکرات در دور بعدی دوباره شروع خواهد شد یا آنطوری که تحلیلگرا پیش بینی میکنن تا زمانی که 2 طرف حاضر نباشند امتیازات ملموسی بدند هیچ گونه مذاکره نخواهد بود. این نگاه به بندر چابهار که خب هندی‌ها هم خیلی درش نقش دارن و این همکاری ایران و افغانستان چقدر باعث نگرانی پاکستان شده؟ خب حالا بندر چابهار که تحت تحریم بود، اما خب در آخرین مذاکراتی که آمریکا با هند داشت اجازه داد که برای 6 ماه این بندر از اون تحریم ها معاف بشه. افغانستان از این فرصت استفاده کرد و خواست کالاهایی رو که پیش از این از بندر کراچی از پاکستان رد می‌کرد و به هند میرسوند، با بستن این گذرگاه‌های مرزی توسط پاکستان خواست این کالا رو از بندر چابهار از مسیر ایران برسونه. خب طبعا ایران هم میخواد از این فرصت استفاده بکنه و در این مسئله با طالبان هم عقیده هست که میگه پشت این درگیری که پاکستان ایجاد کرده با افغانستان و این اتهاماتی که داره میزنه به دولت امارت اسلامی که تو داری این تحریک طالبان پاکستانی رو پناه میدی، آمریکا نهفته است و جمهوری اسلامی طبعا نمیخواد که آمریکا دوباره پاش به منطقه باز بشه. از این ور هم طالبان گفتن که همین ذبیح الله مجاهد همین چند ساعت پیش سخنگوی طالبان گفتش که
اجازه نمیدیم حتی یک سرباز خارجی دوباره به بگرام برگرده. شاید این چرخش تجاری که فعلا افغانستان نشون داده در کوتاه مدت به نفع افغانستان و ایران باشه، اما پاکستان میدونه که دهه هاست از بندر کراچی که یک گذرگاه مهمه که افغانستانی رو که در خشکی محصور شده رو به دریا وصل میکنه، این کشور رو میتونه تحت فشار قرار بده و از این بندر تجاری به عنوان یک اهرم سیاسی استفاده بکنه. ممنونم از تو رازی دانش از واشنگتن با ما و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.